یه بنده خدایی توی قصاری قرار گرفته بود، به هر حال کل زندگی براش سخت شده بود، به جایی رسیده بود که دیگه هیچ راهی برای خودش نمیدید. رفت پیش یه آسیابان، رو به آسیابان که گفت که یکم گندم به من میدید؟ گاره. یکم گندم بهش داد تو یک دستمالی، بس اینو گره زد داد دستش، گفت بگیر ببر. دیگه همینطور که تو مسیر میومد شروع کرد به راز و نیاز کردن با خداوند. خدای مشکلات من رو حل بکن، خدای گره‌ای از گره‌های زندگی من باز بکن، این گره‌هایی که تو مسیر من قرار گرفته الله اینها رو از من دور بکن. همینطور با خودش داشت راز و نیاز میکرد و با الله سبحانه و تعالی درد دل میکرد. سرش هم به هوا بود، توجهی هم به این دستمالی که دو دستشه و گندمی نمیکرد. همینطور سرش به طرف الله میگفت الله این گره‌ها رو از زندگی من باز کن، الله این مشکلات رو از زندگی من دور بکن. همینطور گره میزد و به الله سبحانه و تعالی داشت مشکلات خودش رو مطرح میکرد. یهودی دستش سبک شد، تا نگاه کرد دید که گره از گندم‌ها باز شده، گندم‌ها ریخته روی زمین. یه نگاهی به گندم‌ها کرد، سر خودش رو دوباره به آسمون بلند کرد، گفت من تو را کی گفتم ای یار عزیز که این گره بکشا و گندم‌ها رو بریز؟ من تو را کی گفتم ای یار عزیز که این گره بکشای و گندم رو بریز؟ خدای من بهت گفتم گره های زندگی منو باز کن، من کی به تو گفتم گره گندم ها رو باز کن، گندم ها بریز روی زمین؟ من کی به تو گفتم بیا این گره رو باز کن؟ من گفتم گره های دیگه رو باز کن. ابلهی کردم که گفتم ای خدا گر توانی این گره را برگشا، آن گره را چون نیارستی گشود، این گره بگشودنت دیگر چه بود؟ برو رو بفرست. و خدای من بهت گفتم گره های دیگه رو باز کن، اون گره ها رو باز نکردی، دیگه باز این گره چی بود که این گره رو اومدی باز کنی؟ من گفتم اون گره ها رو باز بکن. تو همین شکایت کردن به درگاه خدا بود و داشت از خدا شکایت میکرد و ناله میکرد به پیشگاه خدا. بعد خودشو خم کرد دیگه، بند خدای فقیر مفلس تو یک آزمایش سختی قرار گرفته، شروع کرد به گندم‌ها رو جمع کردن. بعد تا داشت گندم‌ها رو جمع میکرد دید که گندم‌ها رو یک کیسه از طلا و نقرجات ریخته شده، زیر این گندم‌ها که طلا و نقره هست. سجده کرد و گفت که ای رب ودود، خودش انداخت سجده کرد و گفت که ای رب ودود، من چه دانستم تو را حکمت چه بود؟ خدای من چه میدونستم حکمت این کار چی بود که این گره رو باز کردی؟ هر بلایی که از تو آید رحمتی است.